در تنظیم امور خانواده فرمود مسکن را باید مرد تهیه کند، اما سکینت را، آرامش را که بالاتر از مسکن است به عهده زن است. این کار سنگین را قرآن به عهده زنها گذاشته است، چون زن را طرزی خدا آفرید که او قدرت بر رحم و مهربانی دارد. این مهربانی اون ملاط است. درست است مرد میتواند مهربان باشد، ولی این هنر در مرد کم است. فرمود زندگی را، خانوادگی را، اساس جامعه را رحم اداره می کند. ملکه رحم زنها هستند. خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیها. این عظمت زن است، این جلال زن است، این شکوه زن است، این حق شناسی خدا درباره زن هاست، این جلالی که عظمتی که خدا در قرآن کریم به زن ها داد. ما مأمور به صله اسلابیم یا مأمور به صله ارحام؟ همه ما بالاخره یه پدری داریم، پدر بزرگ داریم، از اسلاب آمده ایم، اما از اسلاب اون هنر ساخته نیست که خانواده را اداره کند. از ارحام ساخته است. اون رحم است، اون ادب است، اون مهربانی است. اونا که اهل اصول خانواده وقتی مادر را از دست میدن احساس غربت میکنن، ولو سنشون سن 70-80 باشد. این رحامت و این هنر را ذات اقدس اعلی به زنها داده است. ما مأمور به صله ارحامیم نه صله اسلاب. اسلاب اون هنر را ندارد که در ما رحم و رحامت ایجاد کند. این مادری مادر است که میتواند این کار را بکند. لذا فرمود اساس خانواده اینه.